یا حسین. اصلا نمیشه باورم که دیگه نیستی بینمون، قصه یکی دوتا که نیست، تو رو گرفتن ازمون، تو رو گرفتن، تو رو گرفتن ازمون. سخت تحمل غمت وقت خدا حافظیه، ما نمیدونیم به خدا رسم ودا با تو چیه، رسم ودا با تو چیه. مرگ بر آمریکا، مرگ بر اسرائیل، مرگ بر آمریکا، مرگ بر آمریکا، مرگ بر آمریکا. الله اکبر. بلند بگو مرگ بر آمریکا، مرگ بر آمریکا. بلند بگو حد بزن اینجا ایرانه، خانه شیرانه، اینجا ایرانه. یک دو سه اوکی شد. یک دو سه یک دو سه. وإن تتولوا كما توليتم من قبل يعذبكم الوزن بالقسط والأرض وضعها جهة